با نوید خداوند. حملات جبهه آزادی بر طالبان در شهر کابل و همچنان جزئیات کامل از کشته شدن سردسته‌های گروه طالبان توسط نیروهای جبهه آزادی در شهر کابل. جبهه آزادی مدعی کشتن یک سردسته طالبان در کابل شد. جبهه آزادی افغانستان مدعی شده است که در پی حمله اپراتیفی نیروهای این جبهه بر یک پاسگاه طالبان در کابل، یک سردسته این گروه به نام فضل الدین عثمانی کشته شده است. جبهه آزادی با نشر بیانیه در شبکه اجتماعی ایکس اعلام کرده است که این حمله شامگاه 8 جوزا در ساحه کارتینا و از مربوطات حوزه 8 امنیتی شهر کابل صورت گرفته است. بر اساس ادعای جبهه آزادی در این حمله 3 جنگجوی دیگر طالبان نیز زخمی شدند، اما طالبان تاکنون در این مورد چیزی نگفته است. این در حالی است که چند روز پیش نیز جبهه آزادی افغانستان در بیانیه مدعی شده بود که 2 جنگجوی طالبان را در پی حمله نیروهای این جبهه در منطقه سیاسنگ کارتینا به شهر کابل کشتند و 1 جنگجوی دیگر آنها را زخمی کرده است. باید افزود که حمله بر کاروان طالبان در کابل، جبهه آزادی مدعی کشتن 3 جنگجوی گروه طالبان شده است. جبهه آزادی افغانستان مدعی شده است که در پی حمله اپراتیفی نیروهای این جبهه بر یک کاروان طالبان در کابل، 3 جنگجوی گروه طالبان را کشتند. جبهه آزادی چهارشنبه شب 9 جوزا با نشر بیانیه‌ای در شبکه اجتماعی ایکس اعلام کرده است که این حمله در ساحه میان چهارراهی برکی و چهارراهی ترافیک شهر کابل صورت گرفته است. بر اساس ادعای جبهه آزادی در این حمله 5 جنگجوی طالبان نیز زخمی شدند. بر بنیاد بیانیه، در این حمله یک کاروان مربوط به وزارت امور داخلی طالبان که به سوی گردنه باغ بالای شهر کابل در حرکت بوده است، هدف قرار گرفته است. اما طالبان تاکنون در این مورد با رسانه‌ها چیزی نگفته است. گفتنی است که قبلا برخی از باشندگان شهر کابل از شنیده شدن صدای انفجار در محل رویداد خبر داده بودند. این در حالی است که شب گذشته 8 جوزا هم جبهه آزادی مدعی کشتن یک سردسته طالبان به نام فضل الدین عثمانی در ساحه کارتینا و از مربوطات حوزه 8 امنیتی شهر کابل شده بود. بیننده‌های محترم کانال شهر نیوز، نظر شما در مورد این دو خبر فوری چیست؟ نظر خیش را در کامنت همین گزارش با همه به اشتراک بگذارید. تشکر از اینکه تا آخر این گزارش با ما همراه بودید. تا یک گزارش دیگر، خدا نگهدار.